سلام دوستان عزیز، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب باشید. ما امروز اومدیم به بازار بزرگ تهران در مرکز تهران و برخلاف ویدیوهای قبلی که از بازار گرفتیم قراره که قسمت‌هایی به شما نشون بدیم که تا حالا نیومدیم و ویدیو نگرفتیم. اینجا بازار لوازم تحریر هست و در ادامه میریم و بازار پوشاک و بازار آهنگران هم با هم دیگه میبینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید، لایک و کامنت هم یادتون نره. بریم که با هم بازار تهران رو ببینیم. همیشه وقتی به بازار میایم، حالا تو هر شهری، قدم زدن توش خیلی لذت بخشه. بازار تهران هم از این قاعده مستثنا نیست و خیلی بزرگه، قسمت‌های خیلی مختلفی داره و تقریبا هر صنفی اینجا یه بخش مخصوص به خودش داره. اینجا هم بخش شرقی بازاره، یه خورده خلوت‌تر از قسمت غربیش هستش. تو اینجا هم میتونید بازار آهنگران رو ببینید و هم قسمت پوشاک و لوازم تحریر و یه قسمت هم داره که کلاً مواد غذایی خارجی همون وارداتی رو میفروشن که قیمتش حالا نسبت به جاهای دیگه تهران خیلی ارزون تره. اینجا خیابون 15 خرداده و حالا خیابون اطرافش میشه خیابون پامنار و اینا. در کل این قسمت از تهران در واقع یکی از قدیمی ترین بخش‌های خود شهر تهران به حساب میاد که دیگه الان تبدیل شده به بازار و قسمت تجاری شهر.
الو سنگینم ببخشید از جای من میریم مالیات چیزم دادم الان
باشه. دوستای عزیز، خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو رو دیدید. امیدواریم که لذت برده باشید. ما همیشه سعی میکنیم بهترین مکانها رو بریم و بهتون نشون بدیم که امیدوارم از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بنویسید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.